سلام سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ امیدوارم که تا اینجا ویدیوها رو دنبال کرده باشید. با مبحث نور و بازتاب نور ما در خدمتتونیم. امروز دو تا مبحث مهم رو میخوایم بگیم. یکیش در مورد انواع بازتابه، از سطوح صاف و ناصاف یا صیقلی و غیر صیقلی، و یکیش هم چگونگی تشکیل تصویر در آینه تخته. این دو تا مبحث هر دو جزء مباحث خیلی مهمن و همه در واقع در نتیجه قوانین بازتابه که توی ویدیوی قبلی گفتیم بهتون. پس اگه اون ویدیو رو ندیدین حتما ببینین، حتما اول اونو خوب ملاحظه کنید، بعد بیایید سر این ویدیو که از این نتیجه در واقع اون ویدیو رو میخوایم بگیم. بیایید بچه‌ها اول راجع به انواع بازتاب صحبت کنیم. گفتیم بازتاب برگشت نور از سطح اجسام رو میگیم بازتاب. حالا سطح جسم ما میتونه مثل یک آینه تختی سطح صاف و کاملا صیقلی باشه، میتونه نه یه سطح غیر صاف و در واقع غیر صیقلی باشه که نور حالا در هر دو شکل به صورت موازی تابیده. یعنی من یک دسته پرتو نور موازی رو تابوندم به دو تا سطح مختلف. فلش اینا رو هم بذارم که نشون بدیم این پرتوها با هم موازی هستند. ببینیم بچه‌ها، قوانین بازتاب اگه یادتون بیاد ما گفتیم که در هر سطحی این قانون صدق میکنه، یعنی فرق نمیکنه سطح ما صاف و صیقلی باشه یا نباشه. توی هر سطحی شما حتما وقتی پرتو تابش رو دارین اول خط عمود میکشین، زاویه تابش رو پیدا میکنین، هم اندازش بازتابش و بعد پرتو بازتاب رو رسم میکنین. بیاید اول روی این سطح صاف شاید آسان تره بکشین. روی همه این نقطه های تابش رو پیدا میکنیم، یعنی پرتو تابش محل تلاقیش رو با سطح آینه پیدا میکنیم. حالا با گونیا یا خطکش میاییم در این نقاط تابشمون خطوط عمود رو رسم میکنیم. دقت میکنیم که چون سطح ما صاف و صیقلیه و پرتوهای تابشمون موازیان، یعنی تمام زاویه های تابش در این سه تا پرتویی که من به طور موازی کشیدم با هم چی میشن؟ برابر میشن. حتما زاویه های آلفاشون هم با هم برابره. از اونجایی که قوانین بازتاب میگفت همواره زاویه تابش و بازتاب با هم مساویه، پس توی همه اینا من میام پرتوهای بازتاب رو طوری رسم میکنم که زاویه تابش و بازتابش من حتما با هم موازی باشه، یعنی آی و آر در همه این پرتوها برابره. خب به این دلیل که خطوط عمود شما موازی شد، چون سطح ما صاف و صیقلیه، همه زاویه های تابش و بازتابش با هم برابره، در نتیجه پرتوهای بازتاب شما دقیقاً به شکل موازی رسم شد. یعنی اگه یه دسته پرتو موازی به یک سطح صاف و صیقلی بتابه، بازتابشون هم همونجوری چی میشه بچه ها؟ صاف و موازی همدیگه در میاد، مثل یه آینه تخت یا هر آینه دیگه که تصویر رو درش چیکار میکنین؟ مشاهده میکنین. اما اگر همین دسته پرتو موازی رو شما به یه سطح ناصاف بتابونید، هیچ وقت تصویر خودتون رو اونجا نمیبینید. مثلا شما تصویر خودتون رو روی تخت سیاه یا نمیدونم روی دیوار مشاهده نمی‌کنید اگر ناصاف باشه، مخصوصا اگر رنگش تیره باشه که هیچ وقت نمیتونید حتی یه سایه هم ببینید. اینجا بچه‌ها تفاوتی که وجود داره اینه که وقتی شما دوباره عین همین شکل نقاط تابش رو پیدا می‌کنید، خطوط عمود شما دیگه این دفعه موازی نمیشه. یعنی اگه این خط عمود برای این نقطه تابشه، برای هر کدوم میتونید یه خط مماس رسم کنید که بتونید دقیق‌تر خط عمود رو بکشید. برای این یکی خط عمود میشه به این سمت، برای این یکی خط عمودتون اگر به این حالت بگیرین مماس میشه اینجا. حالا زاویه های تابش رو هر کدوم رو معلوم میکنید، به همون اندازه که زاویه تابش داریم برابرش زاویه بازتاب رو رسم میکنید. اما میبینیم چون خطوط عمود شما موازی نیستن، پرتوها در جهت‌های مختلف بازتاب میشن و دیگه موازی مثل شکل پایینی رسم نمیشن.
توی همه آی و آرها برابر هست، ولی چون خطوط عمود موازی نیست، در نتیجه پرتوهای بازتاب شما دیگه موازی هم رسم نخواهد شد و هر کدوم در یه جهت دلخواهی، یعنی طبق آی آر مساوی، اینا تو جهتهای متفاوتی بازتاب میکنن. به این بازتاب میگیم بازتاب نامنظم. درسته موازی تابیده ولی موازی بر نمیگرده، چون اینجا سطح ما ناصافه و خطوط عمودمون موازی هم نیستن. این از این مبحث. پس این شد بازتاب منظم و نامنظم. حالا میخوایم ببینیم منی که جلوی یه آینه وای میستم یا شماها وقتی جلوی آینه قدیمی که تو خونه‌تونه حالا به دیوار نصب شده یا هر شکلی عمود گذاشتیم، این الان شکل یه آینه است، اینم مثلا شما یا من که روبروی یه آینه تخت وایسادیم میخوایم تصویرمون رو تو آینه تخت ببینیم، میخوایم راجع به چگونگی تشکیل تصویر حرف بزنیم. بچه‌ها برای رسم تصویر حداقل شما باید 2 تا پرتو تابش داشته باشید و 2 تا پرتو بازتاب حتما مطابق اون رسم کنید و با این 2 تا پرتو بتونید تصویر و محلش رو پیدا کنید. میتونید بیشتر از 2 تا پرتو هم بکشین، ولی حداقل 2 تا پرتو، یعنی کمتر نمیشه ولی بیشتر برای اطمینان بیشتر میتونید 3 تا یا بیشتر هم رسم کنید. یه نقطه مثل آ رو بچه‌ها من در نظر میگیرم، میخوام تصویر نقطه آ رو در این آینه تختم چیکار کنم؟ مشاهده کنم. میدونید که بی نهایت پرتو به نقطه آ میرسه از اجسام منیر، یعنی از اجسامی که از خودشون نور تولید میکنن، مثل لامپایی که مثلا توی اتاق یا کلاس روشنه. وقتی نور میتابه به این نقطه و از این نقطه به آینه تخت برخورد میکنه، شما همیشه اول نقطه تابش رو پیدا میکنید، خط عمود رو با گونیا به طور دقیق رسم میکنید، زاویه تابشتون رو پیدا میکنید و هم اندازه با اون زاویه چی رو میکشید؟ بازتابشتون. این شد اولین پرتو تابش و بازتابش. گفتیم حداقل چند تا پرتو لازم داریم؟ آفرین 2 تا. پس میام یه دونه دیگه هم میکشم. فرض کنید مثلا حالا یه دونه پرتو دیگه بازم دلخواهه، چون بی نهایت پرتو تابش وجود داره. در نقطه تابش دوباره خط عمود رو پیدا میکنم، رسمش میکنم خط عمود و زاویه تابش رو پیدا میکنم و هم اندازه با زاویه تابش زاویه بازتاب رو رسم میکنم. به این ترتیب پرتو شما برگشته. همیشه پرتو بازتاب فرشش خروج از آینه رو باید نشون بده. حواستون به این مسئله باشه. حالا میبینید که پرتوهای بازتاب که باید محل تشکیل تصویر رو به ما نشون بده اصلا اینجا وجود نداره. یعنی پرتوهای بازتاب دارن از هم دور میشن، یعنی واگرا هستن. اصطلاحاً میگیم این پرتوها چی شدن؟ باز شدن، دور شدن. خب پس یعنی وقتی پرتوها به شکل واگران، یعنی تصویر شما تصویر حقیقی نیست، مجازیه. یعنی باید امتداد بدید پرتوهای بازتابتون رو، ببینید این پرتوها کجا به هم دیگه میرسن. جایی که پرتوهای بازتاب به هم برسن میشه تصویر نقطه آ که اسمشو میذاریم نقطه آپریم. بعد به همون اندازه آبی حالا آپریم به پریم رو رسم میکنیم و میگیم آپریم به پریم تصویر مجازی که اینجا تشکیل شده. چرا مجازیه؟ 2 تا دلیل میتونید بیارید. 1 در پشت آینه است، 2 پرتوهای بازتاب خودشون به هم نرسیدن، امتداد دادیم به هم دیگه در پشت آینه رسیدن. حالا این خیلی رسمش مهمه، حتما باید خودتون چندین بار اینو بکشین تا کاملا یاد بگیرین و چگونگی تشکیل تصویر رو حتما به طور کامل آموزش ببینید. ولی چیزی که الان من میخوام بگم ویژگی های تصویره. میخوام ببینم این تصویر من چه ویژگی داره. اولیشو گفتیم بچه ها، گفتیم تصویر ما اینجا مجازی، حقیقی نیست چون پشت آینه است. منی که جلوی آینه وایسادم تصویرم رو انگار داخل آینه دارم مشاهده میکنم.
انگار توی آینه است. این تصویر مجازیه. تصویر مجازی بچه‌ها هیچ وقت روی پرده یا فیلم عکاسی ظاهر نمیشه. این تصویر رو نمیتونیم روی پرده یا فیلم عکاسی ظاهر کنیم، به این دلیل میگیم یه تصویر مجازی. و دیگه چی بچه‌ها؟ طول جسم با طول تصویر برابره. شما خودتون رو هم اندازه تصویرتون میبینی، یعنی تصویر شما در آینه با خودتون هم اندازه است. پس طول جسم برابر طول تصویره، یا اصطلاحاً بگیم آبی مساویه با آپریم به پریمه. سومیش اینه که فاصله جسم تا آینه اگه پی بذاریم برابر هستش با فاصله تصویر تا آینه. فاصله جسم تا آینه برابر فاصله تصویر تا آینه است. پی مساویه کیو. چهارمی چیه بچه‌ها؟ این که شما اگر توی آینه دست راستتون رو بالا ببرین، تصویر دست چپش بالا میره. یا اگر جلوی آینه بنویسید مثلا کلمه آب، اینجا میخونیم با. به این میگیم وارون جانبی، یعنی تصویر در آینه تخت وارون چی داره؟ جانبی داره. پس یکی طول تصویر برابر طول جسم، فاصلش تا آینه برابر فاصله تصویر تا آینه است. و مهمترینم اینه که بچه‌ها تصویر ما مستقیمه. یادتون باشه این دوتا کلمه مجازی و مستقیم رو همیشه با هم میشنوید از این به بعد. یعنی هر جا تصویر شما مجازی باشه حتما مستقیمم هست. پس تصویر در آینه تخت این ویژگی ها، یعنی 5 تا ویژگی مهم داره و اینم چگونگی تشکیلشه و رسمشه. حتما اینا رو خوب تمرین کنین. باید خودتون توی کاغذ بکشین و چندین بار رسمش کنین، همینطور باستاب منظم نامنظم تا اینا دستتون بیاد به چه شکله. ما در این فصل تمام تعریفامون با رسم شکله. روی رسم شکل خیلی کار کنین. امیدوارم خوب از این ویدیو استفاده کنین، چندین بار ببینین اگر لازمه، تکرار بشه براتون تا درس کاملا جا بیفته. خدا نگهدار، خسته نباشین. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. مرسی.